احتمالاً در مورد ممنوعیت واردات یه سری از مدل‌های گوشی‌های شیائومی، ریلمی و نوکیا شنیدین. چیزی که ما باهاش آشنایی داریم وقتی یه اتفاقی میفته همون اول ممنوع میکنن، بدون اینکه به راه حلاش فکر بکنن، بدون اینکه به پیامدهاش فکر بکنن. بزرگترین پیامد این داستان افزایش قیمت گوشیه. دودش میره تو چشم من و شما مخاطب. سلام به موبکس دوست داشتنی، من مهدی شجری هم. خوش اومدید به ویدیو دیگه. قبل از هر چیزی یه دونه لایک بندازید پای ویدیو، یه دونه قلب نارنجی هم بذارید تو کامنت ها که ما قوت قلب بگیریم. بریم سراغ صحبت کردن در مورد ممنوعیت واردات یه سری از گوشی های شیائومی، مخصوصا چون مدل های پرفروشش هم هست. فکر کن پوکو ایکس 3، پوکو ایکس 3 NFC، نوت 10، ردمی نوت 10، نوت 9 پرو، ردمی 7 آی، ردمی 7 ای، Redmi 9 AT، Redmi 9 C و Mi 11 i وارداتش ممنوعه. چرا؟ چون وقتی 110، 115، 125 میگیری وصل میکنه به 112، یعنی پلیس و اورژانس و آتش نشانی که شماره های حساسی هستن رو نمیتونه شماره گیری بکنه. دلیلش چیه؟ یه سری ها میگن تحریم های آمریکا که دلیل اصلیشون نیست، معلومم نیست چیه، ولی طبق گفته یه سری از کارشناسا میگن این ربطی به تحریم های آمریکا نداره. این از این. اما این قضیه چه تأثیر منفی روی بازار میذاره؟ شما فکر کن یه دسته از گوشی‌های پرفروش شیائومی رو دیگه نداری تو بازار. ببخشید اگه با سیبیلان ور میرم، تو الان ماسک تو صورتم بود، ماسک رو برداشتم که ویدیو بگیرم، دیگه ریشمو نگاه نکنم. خب یه سری از گوشی‌های پرفروش شیائومی رو که این لیستی که گفتم چند تا دیگه هم بهش اضافه شده که پرفروشن و پرخواهانن توی بازار، وارداتش ممنوع شده. چه اتفاقی میفته؟ کسایی که گوشی شیائومی می آوردن بر پایه همین گوشیایی که تو این لیست می آوردن میگفت آقا من X3 پرو میارم، X3 میارم، Mi 11 لایت میارم، پوکو F3 میارم که تو لیست هستش، بعد در کنارش حالا مثلا یه دوتا Redmi 9 هم میفروشم که بازم تو این لیست از Redmi 9 پرو هم، Redmi Note 9 پرو هم تو این لیست هست. همه گوشی های پرفروش رو می آوردن کنارش، یه سری گوشی شیائومی هم می آوردن کنار اونا میفروختن. همین جوریه دیگه کاسبی. الان اون گوشی پرفروش ها ممنوعه. اتفاقی که میفته اینه که گوشی گرون میشه، شیائومی گرون میشه. یه سریاش که از قبل تو ایران اومده اینا تو بازار کم میشه، قیمتش ماورایی میره بالا. اونایی هم که یه جوری بالاخره میاد تو بازار اونا باز قیمتش بالاه، احتمال زیاد خیلی کم هم میشه، یعنی اون یه جوریه انقدر ساده نیستش که بیاد. و از اون طرف همه میرن سمت گوشی سامسونگ، یعنی گوشی سامسونگ وارد میکنن، وارد کننده شیائومی میآورده، اصلا نگاه به گوشی سامسونگ نمیکرده تا پریرو، ولی الان دیگه نمیتونه شیائومی بیاره، میره سامسونگ میاره، بازار تو سامسونگ آشفتگی میشه، اصلا وضعیت بازار به هم میریزه. راه حل چیه؟ آقا راه حل سادهش اینه که اون کسی که وارد کننده گوشی های شیائومیه دو تا کار بکنه. یکی این که روی گوشی برچسب بچسبونه، یا مثلا آموزش‌های مختلف رو از طرق مختلف به دست اون کسی که داره این گوشی رو خودش انتخاب میکنه برسونه که آقا اگر خواستی 110 بگیری قبلش یه دونه مثبت بذار. راه حلش اینه که شما دستتو نگه داری رو ستاره یا مربع، یه مثبت میاد قبلش، بعد میزنی 110، یعنی مثبت 110 بزنی میره رو 110، دیگه نمیره رو 112. اون شرکتی هم که داره وارد میکنه یه برچسب بزنه رو گوشی، توضیح بده آقا این گوشی که داری میخری این ایراد رو داره، برای اینکه خواستی مثلا با شماره های حساس تماس بگیری یه مثبت بزن قبلش. اون کسی که میره اینو میخره اول از همه باید با این ایراده مواجه بشه، اگه دوست داشت خرید کنه، اگه دوست نداشت خرید نکنه. و وقتی هم که خرید کرد براش بیاد دیگه آقا اینهاش، بسم الله الرحمن الرحیم، هر موقع خواستی بزنی 110 یه مثبت بزن. کاری هم نداره که بگی وای حالا مثلا اورژانس میخوام زنگ بزنم ذهنم الان نمیره، یه مثبت میزنی، یه مثبت میزنی، یه مثبت میزنی، تمام میشه. یا سامانه همتا بیاد یه اس ام اس بده بعد از اینکه گوشی ثبت شد توی شبکه، یه اس ام اس بده که آقا این گوشی رو شما میتونی اینجوری باهاش 110 و اینا رو بگیری. اما راه حل اصلیش اینه که اون کسی که تصمیم گیرنده است و اون کسی که وارد کننده است یه مذاکره بکنن با شرکت که آقا همچین داستانی هست، بالاخره یه جوری میشه وصل شد به نماینده فروشش که اون نماینده فروش وصل بشه به شرکت دیگه. آقا همچین داستانی تو ایران هست، لطفاً تو آپدیت نرم افزاری MIUI 12.02، MIUI 12.5، MIUI مثلا 12.34 روی آپدیتی این مشکل رو حل کن. کارش هم کار سخت و پیچیده ای نیست، فقط کافیه که اون کسی که کننده ای کاره یه سری مذاکرات رو انجام بده. اون خیری که این کارو میکنه خیرش به همه میرسه، چه وارد کننده باشه، چه قانونگذار باشه، چه هر کی دیگه میخواد باشه. شاید اصلا نمیدونم شیائومی پیج داره،
پیج شیائومی رو تو کامنت ها تگ بکنید، بگید که آقای شیائومی آپدیت بده این مشکل رو درست کن، حالا به فارسی یا به انگلیسی، اگه به انگلیسی بزنید بهتره دیگه، احتمال زیاد فارسی نمیفهمن، ولی این یکی دیگه از راه حلاشه. پس وقتی اون کسی که میخواد این گوشی رو بخره مواجه بشه با این مشکل، میگه آقا نه، من این گوشی رو خرید نمیکنم، تو بازار هست ولی من نمیخرم. چرا؟ چون همچین ایرادی داره. اون کسی که وارد کرده میاره، به اون کسی که قبولش میکنه این گوشی رو میفروشه. چه اتفاقی میفته؟ آشفتگی تو بازار ایجاد نمیشه، اون جنسی که تو گمرک الان دپو شده و ترخیص نمیشه ترخیص میشه، گردش مالی به وجود میاد و باعث میشه که قیمت گوشی بالا نره. در آخر دودش میره تو چشم من و شما مصرف کننده. من و تو میخوایم بریم گوشی رو بخریم، کاری نداریم که این 112 بوده، این 110 بوده یا فلان ممنوع شده یا راه حل داشته یا نداشته. میری یه گوشی بخری، میبینی 500 تومن گرون شده به نسبت دیروز. فرداش میای اون موجودی هم که از این مدل ها بوده تموم شده، یه تومن گرونتر شده نسبت به پریروز. این داستانیه که اتفاق میفته. راه حلش هم اینه، پیج شیائومی رو تگ بکنید، پیج وزیر ارتباطات رو تگ بکنید، پیج نمیدونم انجمن واردکنندگان موبایل رو تگ بکنید، همه پیجایی که باید تگ بکنید رو تو کپشن مینویسم، بگید آقا یه فکری بکنید. این باعث میشه همین گوشیای میان رده ای که شیائومی تولید میکنه که مشخصاتش به نسبت قیمتش خوبه، اینا هم دیگه ما نتونیم بخریم. گوشی های پرچمدار رو که ازمون گرفتیم با این وضعیت دلار و وضعیت ریجستری و وضعیت کمبود واردات و ممنوعیت گوشی بالای 300 یورو. گوشی های میان رده نزدیک به پرچمدار هم دارید ازمون میگیرید. بابا یه فکری بکنید، یه دوتا مکاتبه ای بکنید با یه برندی، آقا این چرا اینجوریه؟ سری جلوی همه چیو که نمیشه گرفت. امیدوارم که این ویدیو کارآمد باشه. ببخشید اگر باز هم خبر تلخیه، این داستان باعث افزایش قیمت میشه، دودش میره تو چشم هممون. امیدوارم که کار در بیاد. دم همتون گرم، لایک و کامنت و فالو و سابسکرایب کانال یوتیوب فراموش نشه که باعث دلگرمی من هر چی دارم از حمایت تک تک شماست. مرسی از همراهیتون. وارنینگ. بابا یه جای کارتون ایراد داره دیگه، خیلی واضحه که ایراد داره دیگه. برو واسه خودت امیر اصلانی. من نمیدونم این پریمیر مگه چقدر باگ داره که ما هر سری به یه باگش میخوریم. چه وضعشه آخه؟ چیکار میکنه؟ ای گفتی؟ لالالای لالالای لالالالای. سلام دا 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 سلام دا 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 همگی سلام، را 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 همگی سلام، همه زندگی سلام.